یک سوال دیگه داشتیم استاد جان، همین نامی سید علی درست باشه؟ نام باید یک تا باشد. دو نام مانده لازم نیست. بعضی آدم ها نام و لقب یک جای میمونند یا دو نام میمونند، محمد مختار، محمد امین. امین لقب است. امین لقبی پیامبر صلی الله علیه و سلم است. دیروز یک بچه پیشم اومده است میگفت که داملا برای من یگان لقب اختیار کنید، من میخوام یگان لقبی زور مونم به خدا. هم لقب آدم خودش انتخاب نمیکنه، لقب مردم میتین. آدمی خوب باشه لقبی خوب میتین، آدمی بد باشه لقبی بد میتین، لقب مردم میتین. لقب خودت به خودت انتخاب نمیکنی، برای خودت لقب نمیمونی. تو نامت پدرت ماندگی است. بله، نام اگر حرام باشه تغییر میتی و الا نامت هم دیگه کس ماندگی است، پدرت. لقب مردم میتین، مهنت میکنی مردم یا لقب میتین به همون عملت مناسب، اما لقب آدم خودش نمیمونه. این محمد امین، بله پیامبر صلی الله علیه و سلم نامشان محمد بود، امینش لقب بود. این لقب مردم مکه دادن، مشرکای عرب دادن. محمد الامین گفتن محمدی که مالتون هم در نزدش در امنیت هست و امانت هست، امانت نگهدار است. یا معناش امین است، یعنی از زبان و از دستش همه در امنیت است، هیچ کس آزار نمیدهد. این لقب اهل مکه به پیامبر صلی الله علیه و سلم دادن، محمد الامین میگفتن. لیکن نامشون محمد است، او امین لقب است. یک بار شما محمد امین نمیمانید، یا محمد صالح، محمد کریم، محمد یوسف، این نامایی نمیمانید. این ناما مکروه است مونم، برای اینکه این دو نام است بعد آینده مردم یک تشه میگیرن، مزنینی میکند یک تشه میگیرن. یعنی چی در کار دو نام مونده؟ و این در 400 سال ابتدای اسلام میخیر نامه ها نبود. اما یگان صحابه نمیابید که محمد صالح یا محمد یوسف باشد. یک صحابه یابید چی؟ یا یک تابعین یابید چی؟ یا یک تبع تابعین یابید چی؟ نیست. این بعد همین عجم ها این کار کردن، پیدا کردن. یعنی که گویا که نام پیغمبر میمونن و با یک دیگه نام میمونن، دو تا نام شود تبرکی میشد. گفته همین خیلی دو تا نام نادرست، یک تاش موندن نکن. اما این سیدش اگر شما نسبتا به خویش پیغمبر صلی الله علیه و سلم باشید و بنابراین سید علی باشید، اینم یعنی که سیدش نگو علی، حضرت علی داماد پیامبر صلی الله علیه و سلم، چهارمین خلفای راشدین، یکی از شخصیت‌های بزرگ دین مقدس اسلام، نامش علی بود. نه حاجی داشت و نه سید داشت و موجودیم که سیدها هستند. سید نداشت در پیشش، در آخرش خان هم نداشت. سید علی خان یا حاجی همین علاوگی های نداشت، می علی بود. علی تمام، مردم هم علی میگفتن تمام. بنابراین خیلی سید و خان و جان و ابتداش و آخرش به چیزا اضافه نکنید. حضرت سلیمان رو ببینید، یه پادشاهی بودن که ملک داشتن که یگان کسی خیلی ملک ندارد. وقتی که مکتوب نوشته این نامه از سلیمان است، گفتن پیششان یک قطار لقبایی ساخته و بافتش نبود، خفاشانده یگان چیش نبود. این نامه از سلیمان است. هیچ نیست، نه خانش نه جانش نه فلان و فلاناش در پیشش یک قطار یک جمله هیچی ندارد. این نامه از سلیمان است، دنیا میلرزید.